قومای گل سلام. امشب میخواستم یک مختصر ویدیو که درباره یک ریزه موضوع که در نظر از ما ماد که اهم است در پرسپکتیو معاشره از ما گفتم یک ریزه مختصر ویدیو جور کنم و این قد قوما شیر کنم. خب بس چرا اهم است در نظر از ما از خاطر ازی است که دو پرسپکتیو که در مورد معاشره از ما است. یک از ریلیتد در کلچر از ما است از جنرال. مثلا مو کلچر مو در است که مو القابات رو بسیار خوش داره کم مطلب مو اگزاجریشن منی کلچر از مو کست خوش ومای القابات و تایتلز کست مو بسیار زیاد خوش دارن. شما گرد بر تو کنده یک گلگی القابات اکثر میگن که آجی کربلایی زوار شاجی بابو سر میتر کست مثل مزیوری القابات البته یه صرف محدود در معاشره حاضرکینیه یک است تعلق شی قدمی ریجن بلکه کلچر شمی ترسته می کس که مو گرد برخ شما گر بینگرن همسایه مو ترسته این جنرال ساوت ایشنز برای مردمایش یا مو ترکسته مردمایی که در ایران و افغانستان میشنه تایتل القابات زیاد خوش دارن شما مینگرن مردم بعضی آدم هست که از نامش که اوریجینال نامش که تایتلایش در درازه دو سه دنه تایتل از وقت که نام اوریجینال نامش که استارت میشه بعضی هم مردم اوریجینال نامش ریچ خبر نی صرف ده دمزو حد تایتل شی که اور میشناسه دیگه همزو خاطر چر که یک اینی اکسپکتی چیزا که مطلب گفتم ای ازیلی از این هم است شناخت و دوم که مهاجرت دیگه مهاجرت که بسیار دیسرپتیو است در وقتی که مردم یک مهاجرت منی تمام چیزی زندگی که دیسرپت میشه چای که مطلب دوست است تعلقی قد از اون مردم که در از او دیسرپت میشه کریر تو که دیسرپت میشه تمام چیز تو خلاصه که تو از یک ملک دیگه ملک موری تو باید تمام چیز رو که از زیرو که استارت کنی و چرا که معاشره از مو که می ظلم و تعصبات که موشه دبلی از نکسته مردم از مو که برای یک محفوظ ماحول برای ازی که مطلب یک بهتر زندگی کنه مجبور میشه در مختلف ملک‌ها که مهاجرت کنه. مهاجرت یک حصه زندگی حاضر که جور شده دیگه همزه خاطر امی دو پرسپکتیو که امپورتنت خو ما بایم بله گپ که اوریجنل گپی ترسته که اوس یک سوال است که آیا یی مناسب است که یا وایز است که مطلب مو کریر خوره مو نوکری خوره مو جاب خوره کسته ور کسته چیزی جور کنی حصه ذاتی شناخت خو جور کنی. ما شمارم شروع ویدیو گفتم که مطلب ما میخوام یک حصه شناخت بگم ذاتی شناخت کسته دیگه چرا که مردم در پوری دنیا کار مونه و ای صرف مسئله معاشره ازمونیه دیگه همزه خاطر درباره ازی که زیاد گپ زده شده زیاد لکایش ده یک نو موضوع نیست و همونطور که ما گفتم از خاطر همزو دو ریزن را که ما منشن کردم در نظر از ما که منی معاشره ازمو که ای موضوع اهم است که مطلب این سوال را مو در پرسپکتیو از خود در پرسپکتیو معاشره ازرم که مو سوال بال کنی که آیا ای مطلب وایز گپ است که مو کریر خود کسته مو چیزا جور کنیم. مثال بدم بیل ما یک چند مثال بدم شاید کسته کم می تاپیک کسته کم واضح شنه که مقصدی که با که ما میخوایم چیز کنم. فرض کو معاشره آذر خاص پر تمنی کویته کسته یا لینا مطلب یک 20 سال پیش کسته فوج والا کریر کسته منی حاضر کسته بسیار زیاد اهمیت داره. خود خاص استری داره تمامی مو خبر زره در ریپیتیشن از مونی است دیگه همزو خاطر ما میخوام می مثال بدم و فوج والا مثال از خاطر ازی خوب است که چرا که منی فوج کسته یک رنکینگ داره نه که مطلب یک آدم که میخوانی تو منی زو موری و او ایرز که تو د منی زو سرو منی و زمو تو رستی یک رنک بده د بنیاد سینیاریتی تو د بنیاد پرفارمنس کسته و بعضی و اگر تو فرض کو د منی فوج است به زمو شناخت جور میشه مردم تو د مزو چیزا کسته میشناسه گو کسته کاپیتان جور میشه گو میجر جور میشه گو کرنل جور میشه گو بریگیدیر کسته جور میشه دیگه اگر تو کسته فرض کو یک انسان منی زو جور میشه به زمو تایتل را کسته که رو ملام شه می جابش کسته د تروی جابش کسته اگر مور شناخت جور کنه آی او وایز است دیگه اگر فرض کو تو مطلب گو انسان کسته مو در مور هم رنکینگ جور نه ویر کسته شناخت جور نه و صبح و ریتایر شنه بس اگر تو 20-25 سال سرویس کرده باز 20-25 سال سرویس تو یک دفعه اچانک ریتایر شنی بس از بعد چی کار میشه
ومطب تایتل رفت و رنکینگ رفت از بعد باز امزو خاطر که است یکی یا فرض کو که دمزی دوران تو مهاجرت می تو موری باز اگر تو دنو ملک موری خونه تمام چیز پیش رفت باز زیرو شد باز علاوه از سرکاری ایگی صرف ده حد فوج نیه دیگه سرکاری نوکری هم مترسانه اسکیل درس خود مرتما ایرز سرویس منه که تا که از یک اسکیل ده دیگه اسکیل که است بورا اما در من پرایویت ارگانیزیشن ها مردم سالها میزنه کمیتمنت منه قربانی ها میدن یاد میگیرن یک لوک نو سیت اسکیلز که است بیلد منن تا که اونا که است از یک لیول ده دیگه لیول مورا خلاصه که است این سوال که است جوابی داده شده در مقابل ازی که است مطلب این جنرال که مطلب مشوره داده شده مطلب یه موقع که شما در یک وقت که است ملتیپل شناخت برای جور کنی بعض اوقات است نه که مجبور میشی که تو مطلب مو جاب تو که است شناخت جورش نه ذاتی شناخت جورش نه خاص طور پر منی یک معاشره که مثل معاشره حاضر که القابات و تایتل بسیار زیاد خوش داره در منی زو بسیار کلان که که مثلا گو منی گو سینیر رینکینگ که تو موری مردم ها دمزو بنیاد طور میشناسه تو بی خاینه خایدی که مردم ها که است مردم چسبانه خو یک مجبوری است لیکن مشوره دادم شه که علاوه ازو که تو یک سیتی دیگه ذاتی شناختم که جور کو علاوه ازو انسان میتونه یک خوبیای دیگه هم که داشته باشه و اگر تو ملتیپل شناخت که تو جور کنی اگر یک دانه شناخت تو از خاطر دیسرپشن منی لایف منی زندگی همینطور که ما گفتم ما دو دیسرپشن گفتم یک ریتایرمنت دیگه که مهاجرت از گیر انسان که گرفته میشه دیگه شناختای تو استیل هست که تو بلینز نکسته چه دامشه این متى یک جنرال مشوره دادم شه لیکن او چیزی که ما خوشی مایه مطلب ما ذاتی سوچ از ماست ما سیتی سکیلز را که تو اونجا بیلد منی ما دوباره اور که شناخت خود جور کنی نسبت از که تو تایتل ذاتی شناخت خود تو دزو چیزا که ریلیتد کنی و برای انسان که بهترتر است بیل ما مثال فوج رو بدم که یک خوب مثال است فرض کو یک انسان که در فوج مور years of service میده منی زو که کم سے کم ما سی خوبی شرکت کاونت ون سی سکیل چر ما میتونم کاونت کنم که کامن منی تمامی زو که یک منی فوج و آدم که مورنا دیسپلین بومنا بسیار زیاد دیسپلین دویم که اونا کمیټیډ است د زو گول د زو تاسک دادم شه یک گول تاسک می اونا د هر قیمت کوشش نه کی امور که پورا کنه دیگه بسیار کلان خوبی منی هر انسان دیسپلین نیه هر انسان که در کمیټیډ نیه قد زو گول قد زو تاسک دادم شه و دویم که تیم ورک که اونا منه مطلب تیم کی جور منه که برای زو یک تاسک گول دادم شه پورا تیمش که برای زو که یک جای کی کار منن فول تایم دیسپلین که بسیار سی خوبی بسیار منه کم آدم هست بس اگر د جایزی که مطلب انسان کوم خوبیای خورا صرف د حتی شناخت ذاتی شناخت خود یک تایتل وابسته کنه د یک رنک وابسته کنه د زو خوبیای و د زو سیت سکلز که تو ډیولپ منی د منی چیزا منی فرض کو که کو انسان منی چیزا موره منی ټیچینګ موره چر کی ما خود می ټیچر من دوم زو خاطر چیزر کست خوش مایه اگزمپل مثال کست خوش مایه اگر یک انسانی که د منی ټیچینګ موره او خود چې علم حاصل نه مسلسل یک ټیچر مجبور مسلسل علم حاصل کده بور اپډیټ بومنه و همو تر کست او علم را کست منتقل کنه کریتیو طریقه پیدا کنه که علم را کست منتقل کنه د چیزای بس دیگه ایسیش تحقیق مایه که د منی علم کنتریبیوشن داشته باشه و اگر تو می تحقیق کدو از خود یک سیت اسکیلز ای که تو علم حاصل نه از خود یک سیت اسکیلز او که تو علم و اگر تو علاوه از تایتل که تو د منی زو کریر خود او اورز ایرز که مطلب تو میگری د بدله خدمات خود بدله سرویس وقت تو تایتلز دادم شه اگر تو شناخت ور د جایزو که د تایتل وابسته کنه د سیت اسکیلز چیزا کنه که می علم حاصل کدو علم را پهلاو کدو و د منی علم کنتریبیوت کدو می تمنی تحقیق شي امی خود امزیر که است تو عنوان شناخت که است انسان جور کنی منی لایف هر رنگ دیسرپشن باید او دیسرپشن چاہے که در صورت ریٹائرمنٹ باید چاہے که در صورت مهاجرت که است باید او سیت اسکلز قصد مومنه او شناخت تو که است قد اگر شناخت زو بولتی کنی او شناخت تو قد انسان که است مومنه خب ما مطلب در نظر از ما مات که مطلب یک اهم موضوع است درباره ازی که است گفتگوش نه البته میتونه درباره ازی که است دیگه آدم باشه که از ما که بهتر سجشن داشته باشه و ما خوشحال میشم اگر کو انسان دیگه که است سجشن های قد از مو که است شیر کنه دیگه برای می ویدیو که است می قص کافیه در نظر از ما یک جهان تشکر شاوشون خوش